بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اینمی لحظه همتان بخیر باشه. به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدین. خدا را شکر که امروز هم جور و صحتمند هستیم و آمدیم تا یک گزارش متفاوت برای شما داشته باشیم. متفاوت یعنی که گپای از گذشته داریم و از حال داریم. ای که چقدر از گذشته تا به حال پیشرفت کردیم، چقدر پسمان هستیم، چقدر نمیگم شکست خوردیم، شکر فعلا هم به اینمی وضعیت خود در وطن شکر میکشیم. اما بان هم بیاین که از سالهای گذشته ما برای شما یگان گپا داشته باشیم. در گزارش های فعلی هم ما همیشه گپای از فابریکه ها داشتیم برای شما. در زمانهای سابق فابریکه های زیاده در کشور عزیزمان افغانستان فعالیت میکرد. از جمله فابریکه نساجی گلبهار که مربوط به ولایت پروان میشه که عجب تکه تولید میکرد که نظیرش در دنیا نبود. فابریکه خانه سازی قصبه، فابریکه چینی سازی در جنگلک، فابریکه کتان بافی در جنگلک، فابریکه اخست دواسازی در پلچرخی، همون سمت که اشتباه نگویم، فابریکه سمنت جبل سراج، فابریکه قند بغلان و فابریکه های زیاده دیگه که حال همین فعلا به ذهن ما نامش نمیه. اما اگر ما را میماندن از اون زمان که فابریکه های ما فعال می بود، دست بیگانه ها نمی بود، خدا میفهمه که امروز چقدر پیشرفت میکردیم. اما تو نیست بچه. اما اگر ما را میماندن، متاسفانه دستای بیرونی در وطن ما بسیار کار کرد. وطن که ما را ما که در این سن جوانی هستم اقدر رنج میبرم. شماهایی که بودین با چشمتان خوبی ها را دیدین، خدا چقدر تشویش میکنید. شاید همه تو را که ما به جایی هستم که مربوط به ناحیه 16 شهر کابل میشه. این طرف ناحیه 16 میشه، او طرف سرک هم ناحیه 8 شهر کابل میشه. شما نام فابریکه نساجی بگرامی را شنیدین؟ حتما شنیدین دیگه. د بگرامه و نساجی فابریکه یا فابریکه نساجی بگرامی یکی از فابریکه های خوب و پردرآمد کشور ما بود. تکه ساتن تولید میکرد، تکه کتان تولید میکرد، تکه ابروشیمی تولید میکرد و تکه های دیگر. در اول گزارش گفتم گپای خوب داریم اما ناراحت کننده است، به دلیل از اینکه فعلا به او شکل نیست. گپای ما زیاد نشه. امروز دقیقاً میخواهیم که از امی فابریکه نساجی بگرامی برای شما گزارش داشته باشیم. گپای خیلی خوب داریم برای شما که چی مانده چی نمانده. در این گزارش یک جای ما و شما میریم یک گلاس چای هم پرتین، باز شما اما تو برین دیگه. ما از اینجا فیلم برداری کردم میرم، باز شما چای که سبز هم نوش جان کنید. کت یگان چاکلیت اگر نبود یگان تا شیر دیگه که وطنی را پرتین در دارد. این که چی داره می؟ کپختی از این تال کار میکنه. یعنی که هنوز هم تکیش هست؟ بله. از اینمی منار مردم مشناسه که اینجا فابریکه نساجی بگرامی بود. اما درست نه؟ یک روز شوه که دوباره مثل سابق فابریکه نساجی بگرامی فعال شوه. بخیر باشین، بیش امشال سال جور میشه. خدا میدونه. بیایید نزدیک استاد چین. پیش از اینکه داخل برم امیر رفیقای کمیجه استاد بود گوالا همین گپای یک رقم در دل ما شیشت. خدا کنه گپای ما صحیح بودم. والا
بالکل صحیح است. لالای ما اینجا ما اشتک کتا شدیم از وقت دکتر نجیب بودیم اینجا. خانه ما قلمت خان است. من اینم علامت یاد میاد که فقط همین نساجی تولید داره. 8000 9000 نفر روز کار میکرد، 8000 9000 نفر شب کار میکرد. تولید تکا داشت. دیگه او آدم اشتک بودیم خو یادم میاد. زیاد خوب شرکت فامریکا بود. همین نام تا خبر ما بگو. نام ما کوچه است. اصلا نام نور محمد است. با کوچه مشهور هستم. من قلمت خان خانه ما. بیشکت است والا بیشکت. چند ساله باشی تو آدم؟ ما اصلا یک 42 هستم. که سفیدی خب معلوم نمیشه. والا دل زنده هستم. من هر چی که پیدا کردیم دقیقش نیستم که نبودم دقیقش نیستم. مال خداست. خدا میده خدا میگیره. خیر ببینی اما تو پس در او زمانا از این تکه در خانه شما میخریدن از این تکه که از این نساجی بگرابی تولید اگه حالم که از ما بری همین زیر ترشکار سعی کنم منی حتمی یک دانه نه یک دانه ترشک از این زیر پوشی انداختیم در پخته. حالا خود شاید یک سال میشه 42 سال میشه که پختی از این تال کار میکنه. یعنی که هنوزم تکش هست؟ بله این از اون وقت از مو آدم است. پیالاش از کدام پیالای روسی از کدام چای خوردن. اگه نمیاد که ما مهمان میشه چاشم که ما خیر یک شراگک براتون جور میکنم سعی کنم دم پیاله روسی براتون چای میتم یا نمیتم. قربان سرت شم به خدا. تو گپ زدی که من اینمیال فکر میکنم که در اون وقت زمان از مگه نه وقت ما تولد ما هم نشده بود. قربان شما. گپی است که تابال هم تکه از اون مونده در خانه شما استفاده میکنید. بله. ای ترپار مو وقت دکتر نجیب کدام مونده. یک ترپار است که نمیاد 40 سال دیگه هم کار میکنه. اکشک داری بیا که ببرمتون. یک ترپار کلان است از این تا چی دم زیر اتاق نانا انداختیم سرش قالین و دیگر انداختیم. اینا 45 سال میشه از او ترپار تال کار میکنه. حالا خوب ترپار بگی اگر 2 سال کار کرد من زبان خود قطع میکنم. او ترپار سعی کرد این زبان سعی کرد که اینا مری صفحه شدیم ترپار تالی است. تو وادا زمین آسمان فرق داره. کوفون همین کوفون بیادم وقت دکتر نجیب اما تو یادم میاد که فقط نمیال بچگی که مسای میکنم. که پدرم رفتم در مارکت گفتم یک کوفون میگرفت. اینا که برفم زده بود وادا. در وقت مدینه این باسکلای روسی پای بریک بود. یادش اگه شما نبی از کلانا یادش میاد. از کلانا یادش میاد. خیر قصه ما باز کلانا میفهمم. این پای بریک بود. ما دیگه اشتک بودم این پای دم یک 2 پای یک موزه داخل کردم پدر گفتیم باسکل به من نگی زمین آسمان بخوره آسمان در زمین بخوره من نمیرم. بعد بخوره شروع کردیم کیرانا رو شروع کردم آخر دل پدرم سوخت. فامیلی گفتی باسکل مشتکو. باسکل گرفتم اینا برف از دیگه بعد این برف تلکه این برف ما هیچ نفهمیدیم که از مارکت تا قلمت خان ما چی رقم آمدم. از پل پاکی گرفته تا آرد روغن هر چیزی نساجی بود. جدا از تکه گپام بود دیگه. بله تکه چیزام تولید می‌کرد. اینجا مردمش بود هر کامش ماش داشت کوفون داشت ضرورت نداشت با چیزی بیرونی. همین خود نساجی کوفون داشت همین نفراش میرفت اونجا کوفون میگیره باز دماشکش اگه 10 روپیه بود بیادم 8 روپیه میدادش در پیش قید میکرد. جیر خودش نمیکرد. از آرد روغن گرفته تا پل ریش نمک روغن ما یه رقم روغن بود مسکه واری. اینا اگه شما یادتون نمیاد کلانا یادش میاد. ما دروغ نمیگم او کلانا یادش میاد که بیادم روغن بود روغن مسکه واری. ای از دیگ استفاده میگیم ای صبح بیادم دانون میزدیمش سرش بورا انداختیم میخوردیم. روغن اصلی بود دیگه. اصلی بود عین مسکه واری. تو روغن بود. حالا خدای روغنا نمیفهمیم که چی میپرته. حالا دیگه از یک ما خریدیم تاخین با خود تا خوب سرخش نکنیم دود نکنه بیادم یه رقم بوی میکنه. بسیار خوشحال شدم از دیدن. با عزت باشی. گپای بسیار خوشی محمد امیج استاد بودن رفیقا گپای مرا هم گوش کردن یک دقیقه درد دل کردیم. خیره که حالا اگه چیز نمونده. ما از کلانا خواهش میکنم. همین کل ملک شرکت‌های خودش چی رقم جور کردی خانه‌های خودش چی رقم جور کردی همین بیادر مال بیادر ملت است بیادر مادر پدر ما شماست مادر ما شماست همین خدمت از این چرا می تجارت می کلانای ما شما نمیکنن اگه پیش دوران جنگ بود حالا خود جنگ نیست بیادرم بری بیادر کلام دولت کلام چی جورش کرد بود که از اون پس قرارداد کنی جور کنی یک دانه اینجا است یک دانه بیادر در شمالی است یک دانه در جنگلک است این نمیشه چیزا که جورش بیادر می بیکارا کلش نمیشه میفته سر برای که جورش کل بیکارا میاد کل بیکارا میفته همین کلانای خواهش میکنم روی قرآن روی خدا رو ببینید بیادرم که نمی چیزا رقم میشه بخوریم خدا کمتر نکنه خوش باشید با مان خدا با مان خدا سلام لالا خوب هستی صحت خوب است خدا حافظ چی گپاس خیرت است فامیل برای روال بودم والا از کجا پس پیدا آمدم مال خاطر دیدار خودت برای فامیل بودی آها والا جان جور است ما مزاحم نشدیم نه خواهش میکنم روی چی شو هستی چطور سیف جان خوب است نامه که چی فقط گفتم نام مصور است مصور فقط گفتی که چی کردن فقط به خاطر دیدار خودت که یک بچه با شخصیت است آرام بچه است و خیلی کاش که ابی مثال خودت یک شخصیت داشته باشه نموت آرام بسار بزرگی خودت نشه
یک از موتر پایین شدیم. من همیشه گفتیم که ما خاک پای مردم خود هستم که محبت میکنن از موتر تا میشن ما را آغوش میگیرن، یک سلام میتن، یک کلام میکنن. اینمی برای ما کلان گپ است. قربانت شما. بسیار روان چیکار کنیم؟ والا میرفتیم طرف شهر میرفتیم، کم کار داشتیم فامیل. اون کار شخصی است دیگه، اونجا قصه نکن. لیه خاطر زه گفته باش که ولی وقتی دیدار خودت والا بعد بریم پس شهر موترا بشینیم پس بریم شهر و روان موتر رو ویلا کردی. وقتی رو گفتی برن. وقتی باشه یک تاکسی بگیر بگیم مصاحبه کنیم. بگی عکس هم بگی، اما تو سلفی بگی که اما تو جانانه سلفی. یک یادگار بانه. وانا تلفن که تام بسیار خوبش است. مثل ما رو غریبانه نیست. نه والا دیگه چی فیز جان نه خاک وایت است. والا هیچ کپی و کپی را نشان نمیده. نه خب در زد. خوش باشی. خدا گپ گفتنی داری برای مردم ما میره. خاص نداریم بس فقط به خاطر دیدار خودت اومدم. قربانت برو باید باش. 9:30 تا 10 شب. 9:30. لوحه را در تصویر شاد براتان گرفته. اینی هم امو دروازه سابقش است. سابق باشه. بیاین که حالا میریم داخل، خدا کنه که سر مقار نشه. تیر شده از امو ریاست آبرسانی که در قسمت تپه کارتینو است، این قسمت است و این طرف هم طرف پل بگرامی و بازار بگرامی راه رفته. تصویرها رو دیدین حتما فهمیدین که گپ چی است، در کدام قسمت است. سلام علیکم. خدا کنه سر مقار نشی. صحتت خوب است؟ جانک جور است؟ شکر. فقط 4 کلمه گپ شکرم بالا نره. شکر بالا نره. شفای عاجل میخوایم برات. خیلی یه هفته و خود نقصه میکنه برات. نه خب قربان همین نام تا خبرم بگو. نامم عبدالقاهر. عبدالقاهر. بله. کاکا قاهر. امی سن سالا میگن پرسان نکو، به خاطر پرسان میکنم که بفهمم که از مسابقه هستی. خدا کنه از امو دوره باشی. بله از مسابقه هستم. از مسابقه هستی. بله. خانه کجاست؟ خانه قریه کمری. قریه کمری. ولسوالی بگرامی. ولسوالی بگرامی. این دروازه سابق فابریکه نساجی. دروازه سابق نساجی بگرامی است. نساجی بگرامی. از همین چقدر وقت شده باشه از این فابریکه؟ از همین تاریخش اونجا هست که شاید یک 65 میشه. 65 سال. بله. خودت اینجا کار میکردی؟ با سابق هم کار میکردیم، تولید کار میکردیم. 9000 نفر کار میکردیم. چند سال از کار میکنید اینجا؟ 25 سال. 25 سال. یعنی در وقت که فعال بودی دیگه؟ بله بودیم. اینجا چند هزار نفر کار میکرد؟ 9000 نفر کار میکرد. 3 شفت کار میکردیم. کوپون بود، دیگه بود، بیادر هر رقم تقم ما میبافت. کوپونه برای کسایی که اینجا کار میکردن میداد؟ بله میداد. هر کارمند اینجا یک کوپون کارمند میداد. باز در کوپون چی میداد؟ در کوپون برنج بود، آرد بود، روغن بود، صابون بود، هر چیز بود میداد. هر چیز بود میداد. بله. چقدر خوب بود. خوب بود. کاش که حالا کوپون باشه. چرا خرنگ باشه؟ چرا؟ قربان سرت. چند ماش میداد تو وقت؟ در اون وقت دیگه ماش ما چی نبود، ما تولید کار بود. خب به حساب تولید ما با ماش برای ما میداد. خب نظر به تولید پیسه مرتب. بله. دوران قران بود چی بود؟ دوران همین پیسای سابقه بود. 5000 و همین شطور چو از اسب که داشت نه؟ سبز. 500 هم داشت. 1000 هم داشت. 1000 هم داشت. بله. قربان سرت. اینجا خودت هم کار میکردی. چقدر لذت میبردی که او پیسه را میگیردی؟ او وقت ارزانی هم بود. وقت دیگه او وقت بیادر کن خوب صحیح لذت میبردیم دیگه میبردیم. خوب ساتر بود دیگه همون او بیادرم هم گفت که هر چیزی تولید میشه. چی چیزا خودت دیده بودی استفاده کرده بودی؟ تکه فلالین بود، تکه جیم بود، تاترس بود، تاترون بود، هر چیز بود. هر چیز بود. بله. حالا نوزم تقاعد نکردی؟ بله تقاعد نکردیم. نه این حال فابریکه فعال خو نیست؟ نه حال فابریکای شخصی است دیگه. حال بیادر فابریکای نمک، صابون، پاپل از این چیزا. خب به شخصی ها دادن؟ به شخصی داده. بله. جای دولتی است. قربان سرت. چقدر پشت مو وقت جگرخون شدی؟ جگرخون میشیم بیا از جگرخون میشیم. بله. اگر مثل مو وقت حال فعال شد پس ماش بتید از روی تولید خوب نیست یا حالا ماش کم میتن؟ چرا کم؟ نه حالا خوش هستیم من دولت. حالا من ماش میتن. حالا دیگه چوکیدار هستی؟ حالا فعلا دیگه یک شب آباد همینجا نوکریوال هستیم. خدا کمت نکنه. ما دیگه مزاحم نمیم. 4 دقیقه ما پوره شد. بس خیلی. بس است. بس خیلی ببینم. کدام گپ دیگه از اینجا نمانده بگویی؟ نه دیگه چیز گپ نمیم.
قربان سرت. حال اجازه است ما بریم؟ 1000 دفعه خدا شما کم نکنه. میریم میده طرف بیا. داخل. بخیر باش. بسیار زیاد تشکر قربان. تو رو بروی است. از اینجا شروع است دیگه. های کاکا قایر چه خوب. اونجا بعض یک جای که سگان چیز نوشته است درباره همین فابریکه بازور تصویرش جداگانه براتان رشاد جان می داشته باشه در جریان گزارش یا در جریان گپای ما. ای هم صحن امی فابریکه نساجی بگرامی است. اونو قسمت هم نمای سابقش باشه فراره او به گفته کاکا قایر که همیجا سابق است و این طرف هم. خب از اینجا تصویر ببینن خود جای اصلی خب پیشتر است نه؟ جای اصلی پیشتر است. اونجا یک نفر دیگر هم میبینم. بیا نه تو کجاستی که ما تام کجاستی بیا ده؟ بخیر کار پیدا کردیم. سعادت خوب است. سلامت باشید. جانک جور تشکر است. قربان جان. اسم عمو زبیولا هستم. خودم هستم. نه شکر خدا در دفتر شامل شدیم. یک دفعه ما خود مصاحبه کرده بودیم. زبی جان جناب بالا در باغ بالا بود. باغ بالا. حالیجا کار پیدا کردیم. بعد از گزارش ما از گزارش شما برکت شما بخیر در کار پیدا شد. ان شاء الله تعالی خدا رحم کرد یک روشنی کرد. این شکر کار میکنم. تقریبا 2 سال است که کار میکنم. تقریبا 2 سال شد بالا. 2 سال بالا. بالمقطع هستی رسمی است. من میگم ماشک ما اونم مقدس اما کمیتی ما را که تا گزاری ما میشه دیگه. گزارم میشه. شکر میشه. اقا خوش میشم. تشکر. این باز نصیب قسمت بود که ما خودت زمین خوردیم. سلامت باشین. ما از دولت امارات بسیار تشکر میکنم. خانهشان آباد تمام قدر مردم از درد مردم کشید. ان شاء الله این کار بار است. شکر فضل خدا کار میکنیم. از دولت اماراتی بسیار تشکر میکنیم. اساس افغانستان بخیر جور میشه. یک دم خو نمیشه. اساس خدا یا خوب جور میشه یا بدتر میشه. این می دو چیز است. خدا کم نکنه. زبی جان شاید به یاد داره نداره. زبی جان در تقلید صدا بسیار کرده سب بالا هنرش داره. بالا هنرش داره. از کی را گفتین؟ از رئیس جمهور پیشین مثال از او هنر مثال آل بند کردیم. آل هنرمندا رو که کسی میمونن آل کار خودش شروع میکنه. میگه باش که یک نان پیدا کنیم. مرا میفهمی که خوش لباس ترین رئیس جمهور ما کرزی صاحب است. بالا بسیار ما بسیار دوست دارم شخصیتش. سیاستش که چی بوده چی نبوده ما را با سیاست غرض نیست. بالا اما سخنرانی‌هاش اما گپایش مزدار بود. بسیار خوبتر بود. برکت بود. اما چیزی بود. یکی اما یک چیزش که همیشه میگفت سلامت باشین. بخیر باشین. بشه ان شاء الله جور میشه. خدا میرم. بخیر. هیچ فرق نمیکنه. راست میگی. خیر خانه تو تشکر. خداحافظ. آرام باشید. خوش آرام موفق باشید. کدام گپ کار خدمتی به ما باشه. ما از دولت امارات تشکر میکنیم. بازم از دولت امارات میخوایم که کوشش کنه که کارمندا را اجرا را از تنها از مرنی از کل عمومی معاششون کمک زیاد کنه. معاش 8000 چیز نیست. این ماش چیزی نیست. چیزی نمیشه. یک چیزی که تفاوت کنه یا کوشش کنه وزارت مالی ما کوشش کنه یا دولت امارات یا خود شیخ صاحب همکاری کنه از کارگرا معاشش زیاد شه. تو نمیشه که ماش یک مثال اداری مون که یک کارگرش 20000 تا معاش داره. این ما تقریبا 8000 تا. این خود نیست تو. اینا یک قانون دیدن شنیدن. سلامت باشید. تشکر. باز از دولت امارات تشکر میکنم. از شما هم تشکر. السلام علیکم. دمی راگه که شما تصویرش میبینین در این را من مطمئن هستم که بعضی از وطندارای ما که شاید اینجا زندگی نمیکنن یا شاید در اینجا زندگی میکنن از طریق تلویزیون آریانا میبینن گزارش های ما را مهاجر هستند در کشورهای در اروپا، در امریکا، در کانادا زندگی میکنن از اینجا خاطره دارن. دمی را اگر اینجا کار کرده باشن از زمین را روزانه کار کردن و 3 شفت گفت کار میکردن از اینجا رفت آمد کردن از او زمانای سابق 1-2 نفر این دونم ساختمان دست بلند میکنن همینجا کار میکنن قربان محبت مردم از هر گوشه که دست بلند میکنن باز ما فکر من میگیرم که کسی از پیش ما آزرده نشه. چقدر خوب است که از همین منطقه تصویر ببینین
من هم میده پیش میرم ببینم کدام مسئول اگر بتونم پیدا بکنم، اگر داخل جایی که ماشینا بود سابق تکه تولید میکردن، اگر بتانیم بریم خوبتر از تصویر داشته باشیم. شما همین تصویرها اینجا را ببینید. بیا کم تستیز بیا در بیا. السلام علیک. چی حال داری؟ صحتت خوب است؟ خوب هستین؟ بخیر هستی؟ جانک جور است؟ بیا که دمی هفته و دقیقه امروز بیا در بیا که یک دقیقه ببینیمت. باش که دوستا پیشتر از بالا دست بلند کردن، مقصد من دست بالا کردم. خدا سرت خیر بینی. نگویی کار ما ریج ندید. ندیدم تا ما از بیروک آمدیم، گفتم باش لالا آمده ببینیم شما. حتما میبینی گزارش های ما را داریانا؟ در رادیو میشنویم، در تلویزیون هم میبینیم. کلش دیگه قضایی نداره. والا اگه کدام وقت قضا شوه. قربان سرت. نامت چی است؟ نام ایمل است. ایمل جان گل. چیز بیادر در این ساختمان بالا چی میکنه که هستی؟ ساختمان بالا شرکت خیاطی است. شرکت شخصی؟ شخصی است بله. ما اینجا کار میکنیم. کار میکنین. خیاطی چه قسم؟ تکه از بیرون میدوزین یا قرارداد دارین که مردم؟ قرارداد دارن از شفاخانه و دولتی و هر یونیفرما و جمپرهای زمستانی و هر چیز تولید میکنن. صحیح. باز پیش شما میاد اما تو در جنکی میدوزین پس روان میکنن؟ بله او قرارداد از دیگه بر تعداد کار داشتن قرارداد میکنن، باز جمعه دیزاین فرمایش خدا میتن ما برشان آماده میکنیم، پس مال خدا میگن. چقدر نفر کتون کار میکنی؟ حدوداً 40-50 نفر کار میکنه، حال کم بازارا سکین است، یک چند نفر کارگر محدود هستیم. او بدر خب خیرم 40-50 نفر است. لای شکر که 40-50 نفر کار میکنه. همین فعلا هم 40-50 نفر است. نه فعلا یک 20 نفر 25 نفر کار میکنیم، باز قراردادا که زیاد میشه باز کارگرای دیگه هم میاین. فعلا یک ذره بازار سکین است. نظر به کار باز تعداد کارمندان زیاد میشه. بله. باز شما را ماش میدن؟ ما دیگه ماش گفتم. شرکت شخصی باز شما؟ شرکت شخصی بله، باز کس وجوره کار میکنه، کس ماهانه ماش میگیره و مختلف است. صحیح بخیر باشین. همین هر چیز میدوزین دیگه. ان شاء هر چی که پیش آمد خوش آمد میدوزیم. دیریشی، پیران تنبان، یونیفرم. لباسای زنانه و مردانه. زنانه میدوزین؟ از شرکت از هر چیزی که فرمایش به ما میدوزیم. بخیر باشین. خوش شدم از دیدن. ما هم خوش شدم. برای قربانتان. تشکر. برای که از کار نمانید. با عزت تشکر از اینکه پایین شدین. با عزت باشید. بخیر باشید. قربانتان. اینا یک شرکت خیاطی خو در اینجاست. اونجا هم بعض شرکت های دیگه است که باز اینجا موضوع اعلان همون شرکت ها که باز ما برای ما هم خو یک حساب کتاب هست دیگه ویش باشه. میریم میده پیشتر معلوم میشه که فعلا شرکت های شخصی در اینجا فعالیت میکنن. فکر میکنم که ایم یکی از امو تعمیرهای سابقه فابریکه نساجی بکرامی است و دیگه ای که امین منار تو کلاه سرت باشه مفته که تو سعی کنی، یعنی منار بلندم که میبینین از اینمی شناخته میشه. یک تا کلان داره، دو دانم چک اونوش منار نیست، کدام سیستمی است که مربوط به اونمو فابریکه دمو زمان می شده. از اینمی منار مردم مشناسه که اینجا فابریکه نساجی بکرامی بوده. مترست نه؟ همین ما که پرسان هم کردیم گفتن اونم منار اگه میبینه خودش فابریکه نساجی، از اینمی مردم مشناسه که فابریکه نساجی بکرامی است. یک مسئول پیدا کردیم. رحیم جان مهربانی بیاییم که با رحیم جان معرفی شیم. چی حال داری؟ صحت شما خوب است؟ سلامت هستین؟
خوش شدم. بخیر باشین. رحیم جان میگن ولی نام مکملتان من نمیدانم، خودتان بگین. نوری صاحب. رحیم نوری. نوری تخلص. نوری صاحب گل. نوری صاحب گل ما نه تنها در اینجا که در یک جای دیگه هم یک زمان خوب رفیق بودیم. درست است. اما درست نه؟ درست است. دمی فوتبال ها یک جای میدیدیم حالا پیر شدیم. نه نگه از ما گذشته. از ما گذشته. با نگه این مثل بچه جوان هستن حالا. وقتشان است. وقتشان است. بخیر باشی. نوری صاحب خودت در این فابریکه فعلا چی مسئولیت؟ مسئولیت ماست اینجا که مدیریت حفظ مراقبت ماست. حفظ مراقبت از زمین نساجی فابریکه بگرامی را داریم. بسیار تشکر. نوری صاحب در مجموع پیش از اینکه سر موضوعات فعلی بیایم اول خو اینی تعمیر برای من بگوین که من پیشتر گفتم سابقه است. امی سابقه است از امو تعمیر سابقه فابریکه نساجی است؟ امی تعمیر سابقه است او یک نیمونار سابقه است. دیگه چیزی نمانده. دیگه چیزی نمانده. از وسایل و ماشینالات او زمان که در فابریکه نساجی استفاده می‌شد هیچ چیز نمانده. هیچ چیز نمانده. خب این حالا در مجموع باش که انت یک ذره که تصویرت خوب بیه. در مجموع چند تا شرکت تولیدی فعلا همیشه فعالیت داره؟ 17 تا یا 18 تا است. 17 دانه یا 18 دانه زیاد است. کل شخصی است. شخصی نیست دیگه، خب یا قراردادی هستند دیگه از کجا؟ از وزارت مالیه از ریاست عمومی املاک دولتی قرارداد میشه برای زیاد دادن. خب کار از یا شخصی است باز دیگه کرایش به وزارت مالیه تحویل میشه. چند ساله قرارداد؟ پیش در جمهوریت خب 5 سالان بود، 3 سالان. حال در این شرایط که در دولت امارات دیگه 1 سال است قرارداد، زیادتر 3 سال هم است. از فابریکایی که گفتی 17 دانه یک چند تایشه بگو که چی هست در اینجا؟ یک خیاطی را ما مصاحبه کردم دم بچه تا شده. فعلا که موجود هستیم اینجا صحبت میکنیم. شرکت صابون است او شرکت مساله است، پاپور است، نمک است، تکسی که رنگ میشه تغییر رنگ است. تصویرش داشتیم. تغییر رنگ است دیگه. چیز دیگه دواسازی است دیگه. این شرکت هاست دیگه. لباس هم گفتی؟ لباس از نبی ساخلوال است. نبی ساخل؟ نبی ساخل یکی از بازیکن‌های مشهور مدرک کرکت ما. بله درست است، کرکت درست تولید میشه. خیر ببینی دیگه چی است؟ دیگه میوه خشک است تولید میشه به خارج. خب بسیار خوب. دمینجا پسته، کشمش، آشتک. بله همینجا طبقه اوناست. طبقه اوناست؟ درست. من میخواستم پرسان کنم است؟ کلش طبقه. شکر. چقدر کار میکنن؟ والا دیگه یک 20 نفر است. در کل همی فابریکه؟ در کل فابریکه در مجموع خود که هیچ نگیم چی کم 200-250 طبقه اوناست است. از این که در گپ خوبتر اگر تو بگوییم که در 17 شرکت تولیدی شاید 1000 نفر کار بکنه یا زیادتر؟ والا 1000 زیادتر است. از 1000 زیادتر است. خدا دگام زیادش کنه. بیشک آمین. بخیر باشی. نوری صاحب بسیار خوش شدم از دیدنتان. همچنان امیر صاحب. با عزت باشین. همین فضا را دیدم. ما در اول گزارشم گفتم گپای ما بسیار خوب است، خو یک کمک ناراحت کننده است به خاطر که سابقه را که دیگه خو دیاد دادم بیا بازی فرق میکنه. یعنی در اون اصل چیز بوده و حالا اینا چی مانده؟ بخیر شکر در حالش. در حالش شکر است. کدام گپی گفتنی اگر باشه از طریق کامل تلویزیون آریانا در خدمت هستیم. ماش تشکر، زنده باشین. بسیار تشکر. خوشحال شدم از با عزت باشین. بسیار تشکر. خب وقت گزارش ما تمام است یا که تصویر ببینیم. خب شما خیلی کار کنین که یک چند دانه یک تصویر خوب دگام از اینجا ببینین. اگر با نوری صاحب قسم کردیم که فابریکه ها 17 دانه فابریکه را میگفت که چی میشه و چی نمیشه، باز وقت گیر میشد. وقت نوری صاحب هم نگیریم با او خاطر اما قدر ام تعدادش گفتن یک چند دانش هم گفتن که فعلا چی عملا تولید میکنن. تصویر را
های برآمدن اخبار آمدیم از فابریکه نساجی بگرامی. مدام اول گفتم گپای ما خوب است اما یکم ناراحت کننده است. ای کاش بازم ای کاش چقدر مصرف داشته باشه کمی مثل سابق پس فعال شود، از میلیارد بالا باشه. خب بازی را شما بگوید، ایره میمانم به شما. کمی و کاستی را ببخشید. من نهایت کوشش خودم میکنم که یک جای میرم برای گزارش اما گپای پخته را در گزارش برای شما داشته باشیم که هیچ سوال پیشتان نمانه. با این وضعیتش هم شکر میکشیم که فعلا شرکت های تولیدی است، یک تعدادی از مردم ما مصروف کار هستند، یک چهار پا حلال به طرف خانه خود میبرند. اما اینمی هر جایی که هستین دستایتان را بلند بکنین که یک روز شوه که دوباره مثل سابق فابریکه نساجی بگرامی فعال شوه و شاخه های دیگرش که در چند جای است که ما برای شما در اول گزارش هم اشاره داشتم. در اول گزارش بازم تکرار میکنم، گفتم که اگر ما را میماندن امروز در کجا خود میرسیدیم. به هر حال خدا کنه این گزارش برای شما قابل قبول بوده باشه. یک روز شوه که دیگه از بیرون تکه نده، ما چی کنیم همین تکه خارجی را خود ما داشته باشیم، هر چیز داشته باشیم. یکیش همین تکه دیگه چی همین تکه خوب باشه. صحیح سمتون. این گزارش شما در اینجا به پایان میرسه. با امید فعال شدن فابریکه های کل کشور ما. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل، خداوند یار و نگهدار همه ماست.